بازنشستگی، هزینه‌های بالا و درآمد کم. دغدغه‌ای مهم در جامعه آمریکا. برای بیشتر مردم آمریکا فکر این که دوران بازنشستگیشون چطور خواهد بود واقعا ترس‌آوره. سن بازنشستگی در ایالت‌های مختلف آمریکا به طور میانگین 66 سال است. اما نکته در اینجاست که خود افراد وقتی شاغل هستند باید مستقیم برای بازنشستگیشان پس‌انداز کنند و اینطور نیست که صندوق‌های بازنشستگی این مسئولیت را بر عهده گرفته باشد. ما یک مسئله اضطراب باور مهم در زندگی مردم آمریکا داریم و آن هم بازنشستگی است و اینکه در آمریکا نظام بازنشستگی به جای اینکه مبتنی بر مستمری ماهانه باشد بر اساس سهمی است که خود فرد کنار می‌گذارد و همه چیز مستقیم بر گردن خود اوست. یک راه برخوردار شدن از حقوق بازنشستگی در آمریکا این است که افراد شاغل ماهانه درصد مشخصی از درآمدشان را به تامین اجتماعی بدهند تا در ازای آن در زمان بازنشستگی معادل حداقل حقوق یک فرد شاغل دریافتی ماهانه داشته باشند. البته تامین اجتماعی هم از محل همین پرداخت‌ها حقوق و مستمری ماهانه بازنشستگان را پرداخت می‌کند. پیش بینی میشه که از سال 2030 نظام تامین اجتماعی آمریکا فرو خواهد پاشید، چون پرداخت به بازنشسته ها از این محل منوط به اینه که افراد شاغل مایل و قادر به پرداخت ماهانه به تعداد کافی وجود داشته باشند. اما وقتی اینطور نباشه اصلا دیگه پولی برای پرداخت به بازنشسته ها وجود نخواهد داشت. نظرسنجی جدید مؤسسه کردیت کارمای آمریکا نشان می‌دهد که همکنون 27% از مردم آمریکا، یعنی قدری کمتر از 1/3 جمعیت این کشور، هیچ پس‌اندازی برای دوران بازنشستگیشان ندارند. دریافتی ماهانه 10 میلیون بازنشسته در امریکا به اندازه‌ای کم است که اگر خودشان علاوه بر آن پس‌انداز کافی نداشته باشند قطعا نمی‌توانند از پس هزینه‌های جاری زندگیشان بر بیایند. نظرسنجی جدید مؤسسه گالوپ حکایت از این دارد که از میان 8 مسئله نگران کننده مالی در جامعه آمریکا، بیشتر از همه آمریکایی‌ها نگران نداشتن پول کافی در دوران بازنشستگیشان هستند. بر این اساس 71% بزرگسالان در آمریکا درباره وضعیت مالیشان در دوران بازنشستگی نگرانند. علی رجبی، خبرگزاری صدا و سیما، نیویورک.